لحظه لحظه میشمارم دل بیقرار دارم از نزدیک کنم دیدار پدر جان و مادرم. محمد حسن جانم مسافری ایرانم، مصطفی لقبم دو چشمی اشکبارم. محمد حسن جانم مسافری ایرانم، مصطفی لقبم دو چشمی اشکبارم. مصطفی لقبم دو چشمی اشکبارم. ای دو مربی ثانی پدر مادر جنانی، شما دو بزرگوار نوری این دو عینانی، نوری این دو عینانی. تحفه آن ظلمنان برای من شمایان، به خاطرم غم دیدید پدر مادر جانانی. چه یک دلی مهربان داری تو ای مادر جان، همیش با غم اولاد هستی تو مادر جان، هستی تو مادر جان. در این زحمت کشم مدام در فکر من، قربان حبت شوم ای پدر مهربان. چه یک دلی مهربان داری تو ای مادر جان، همیش با غم اولاد هستی تو مادر جان، هستی تو مادر جان. در این زحمت کشم مدام در فکر من، قربان حبت شوم ای پدر مهربان. لحظه لحظه میشمارم دل بیقرار دارم، از نزدیک کنم دیدار پدر جان و مادرم. محمد حسن جانم مسافری ایرانم، مصطفی لقبم دو چشمی اشکبارم. محمد حسن جانم مسافری ایرانم، مصطفی لقبم دو چشمی اشکبارم. لقبم دو چشمی اشکبارم. با گلشن افغانستان دارم یک گل ریحان، نامش آرم بر زبان فهیم الله نوجوان، فهیم الله نوجوان. برادر عزیزم قند شیرین لذیذم، در یادش من حزینم سافرم ملک ایران. با گلشن افغانستان دارم یک گل ریحان، نامش آرم بر زبان فهیم الله نوجوان، فهیم الله نوجوان. برادر عزیزم قند شیرین لذیذم، در یادش من حزینم سافرم ملک ایران. از سفیر مدایم لگر رضوان قل جایم، سنچارکی سری پل مربوط میشه چمنم، سنچارکی سری پل مربوط میشه چمنم. کنم دیداری یاران هم پدر و مادر جان،
بالخصوص برادرم فهم الله جیگرم اسفیر مدایم لگر زرق الجایم سنچرکی سری پر مربوط میشه چمنم سنچرکی سری پر مربوط میشه چمنم کنم دیداری یاران هم بدر و